ای شما ستا نقله، چطوری میتونید افتضاح امسالتون رو توجیه کنید؟ اول فصل فکر کردم قرار سگانه بگیریم. انقدر فکر کردی که یه کپا گیرت اومد دیگه. خطا، فکرتون داغون بود. پاساتون به درد لایجرس دیفال میخورد. سوارز گراز پای منو قطع میکنه. من با یه پام آخر جذابم، حالا هم یه پای دیگه از خودم در میارم. خیلی نامردی رویکین، ما که امسال این همه گل زدیم. جمع کن کاسه کوزتو سوسول برزیلی. هیچکی امسال بهتر از زلاتان گل نزد. آره اگه این نبود شیشم که هیچی، 60م هم نمیشدین. شما یه چیز داغونی بودید تو مایه های آرسنال. چرا هیچکی ما رو دوست نداره؟ چون با اینکه ما جل عین خیلی جذابیم ولی وقت بازی گم میزنیم. فصل دیگه با والورده میترکونیم. اگه اینطوریه ما هم قهرمان میشیم. بس سرمو بردید با این نرجف. بس که مثل بچه ها زر میکنید دیگه، باید تمتون رو پوشک کنم. از الان هر کسی چرت بگه چماق لازم میشه. امتحانشم مجانیه. چه ریشی به هم زدی رویکین جان؟ خیلی چرت گفتی تو چی؟ زبونم نمیشه. بریم با. میخوام برم سیاره خودم. توهم زدی. عزیز من نیازی به خشونت نیست. میدونم که تو قلبی از طلا داری. مزخرفه. هیچ حق نداره به من بگه که آدم خوش قلبیم. اینم برای مالیات ندادن و این ریشه هنگ مسخره. مای دارلینگ لیونل، بیا به منچستر. من جلوی این تروریست بدتینت و پلشت از تو محافظت خواهم کرد. مزخرفه دیگه واسه امروز بسه. کین رفت که رفت.